سلام، من امینم و اینجاییم که با هم این بار مرگ ایوان ایلیچ رو بخونیم. مقدمه: با مطالعه این کتاب درباره زندگی، مرگ و پذیرش مرگ بیشتر خواهیم دانست. لئو تولستوی، نویسنده مشهور روس که در قرن 19 زندگی می‌کرد و نوشته‌هایش تأثیر قابل توجهی بر دنیای ادبیات گذاشته بود. کتاب‌های ارزشمند او مانند جنگ و صلح و آنا کارنینا از برجسته‌ترین نمایندگان ژانر رئالیسم هستند و موضوعات پیچیده زندگی رو توضیح میدند. موضوعاتی نظیر مرگ، هنجارهای اجتماعی و اصالت. روایت ایوان ایلیچ که در آستانه مرگ است، شما را به سفری به سوی فهم زندگی میبرد. سفری که شما را به فکر فرو میبرد. این داستان فقط درباره مبارزه یک مرد با مرگ نیست، بلکه درباره هستی انسان است که تولستوی آن را در میان لایه‌های ظریف اجتماعی و پوچی‌های زندگی روایت می‌کند. زندگی ایوان ایلیچ که بر اثر یک بیماری ناگهانی و لاعلاج در حال نابودی است، مانند آینه‌ای است که حقایق زندگی و مرگ در آن منعکس می‌شوند. هر لحظه از این داستان شما را مجبور می‌کند تا به زندگی خود فکر کنید. آیا شما واقعا دارید زندگی می‌کنید یا مانند ایوان فقط وجود دارید و بر اساس انتظارات اجتماعی زندگی خود را می‌گذرانید؟ واقعیت‌های تلخ زندگی ایوان فقط به این داستان محدود نمی‌شود، بلکه داستان زندگی انسان‌های بسیاری در همه دنیاست. تولستوی در جزئیات مواجهه ایوان با مرگ ترس انسان از مرگ را آشکار می‌کند. مرگی که دائما در حال انکار است. با خواندن خلاصه کتاب مرگ ایوان ایلیچ به وجود خود، اصالتش و در نهایت مرگ فکر می‌کنید. اپیزود 1: زندگی راحت، بیماری لاعلاج. ایوان ایلیچ نماد مردی است که در کمال رضایت با جامعه سازگار شده. او مقامی عالی رتبه در قوه قضاییه است و زندگی موفقش دقیقاً همان چیزی است که دیگران آن را تحسین می‌کنند و جامعه نیز تاییدش می‌کند. همه جزئیات زندگی وی از خانه زیبایش گرفته تا ظاهر آراسته‌اش نماد یک زندگی عالی است. زندگی ایوان ایلیچ به این شکل است: کار پرتلاش در طی روز و تفریح‌های عصرگاهی مخصوص طبقه او. ازدواج او عاشقانه نیست، اما به هر حال کاری بوده که او باید انجام میداده و به جایگاه اجتماعیش کمک کرده. ایوان از همراهی با همکارانش لذت میبرد و رسیدن به قدرت را هم دوست دارد. زندگی او مانند ماشینی است که به خوبی روغنکاری شده، آرام و طبق روال و پیشبینی پذیر. ایوان هرگز فکر نمی کند که زندگی پیشبینی پذیرش را زیر سوال ببرد. اصلا چرا باید این کارا بکند وقتی یک زندگی آسوده و امن دارد؟ با همه اینها عادت روزگار این است که در کار آدم‌ها گره بیاندازد. این گره غیر منتظره برای ایوان یک اختلال کوچک در سلامتیش است. چیزی که در ابتدا فقط یک مشکل عادی بود، حالا شدید شده. ایوان این مسئله را جدی نمیگیرد، زیرا در زندگی پیشبینی پذیرش چیزی مثل یک بیماری لاعلاج هیچ جایی ندارد. او معتقد است که قدرت و ارادهش باعث شده تا پله‌های ترقی را طی کند و همین قدرت و اراده او را از این مشکل نجات خواهد داد. ایوان با پزشکان مشورت می‌کند. او مطمئن است که پزشکان بیماری او را درمان می‌کنند و او به زندگی عادی برخواهد گشت. اما حالت چهره پزشکان، اصطلاحات مبهم آنها و احتمال ابتلا به یک بیماری جدی به سرعت او را نگران می‌کند. ناگهان ایوان می‌بیند که الگوی پیشبینی پذیر زندگیش به هم خورده. ایوان تلاش می‌کند افکار ناراحت کننده را از خود دور کند، اما فکر کردن به جدی بودن بیماریش ذهن او را درگیر کرد. او درباره اصطلاحات تخصصی پزشکی
و سناریوهای مختلف بیماریش تحقیق می کند. با وجود امیدواریش کلماتی مانند بیماری لاعلاج به آرامی در ناخودآگاهش نفوذ می کند. تشخیص نهایی دکتر مانند حکم اعدام است. با این تفاوت که در میان اصطلاحات پزشکی پیچیده پنهان شده و به پیش پا افتاده ترین شکل ممکن اعلام می شود. دکترها از نجات او از بیماری حرفی نمی زنند، بلکه درباره کنترل علائم او صحبت می کنند. یک پیشبینی نحس از پایان زندگی او. با همه اینها وقتی دکترها این خبر را به ایوان می دهند، ظاهر خونسرد خودشان را حفظ می کنند، انگار که اتفاقی نیفتاده. از اینجا به بعد زندگی ایوان کاملا تغییر می کند. روال زندگی، کار و آسایش جای خود را به ترسی می دهد که لرزه بر اندامش انداخته. دوستان و همکارانی که روزگاری در تفریح‌های عصرانه با او بودند، حالا دور او جمع می شوند، در حالی که نگران حال ایوان هستند. کار ایوان که زمانی با آن افتخار می کرد، حالا خیلی از او دور شده. خانه او که نمادی از جایگاه اجتماعیش بود، حالا نماد رنج‌های زندگی اوست. ایوان ناگهان متوجه می شود که دارد می میرد. او در مقابل این ترس وحشتناک عمیقاً تنهاست. او که در زندگی غرق شده بود و به دستاوردهای سطحی خودش وابسته بود، چگونه امکان داشت بمیرد؟ حالا ترس به وجود ایوان ایلیچ راه پیدا می کند و زندگیش به نظر بیگانه می آید. زندگی که انگار ایوان فقط تماشاگر آن بود. اپیزود 2. دوران تأمل و نگاه به گذشته. زمانی که ایوان ایلیچ با بیماری لاعلاج خود کنار می آید، زندگیش وارد مرحله درونگرایی می شود. اولویت‌ها، دستاوردها و همه چیزهایی که ایوان زمانی به آنها افتخار می کرد، حالا که به مرگ نزدیک است، به طرز ناامید کننده‌ای بی اهمیت به نظر می آید. ایوان نگاهی به زندگی خود می اندازد. او از دریچه شرایطش در زمان حال به همه لحظات گذشته خود نگاه می کند. حالا که مرگ قریب الوقوعش پرده غرور او را کنار زده، ایوان همه چیز را به وضوح می بیند. اکنون ملاقات‌های مهم او بیهوده به نظر می رسد. افتخار کردن او به ارتقاء درجهش مسخره جلوه می کند و خانه مجلل او بیشتر شبیه گورستان است. گذشته‌اش که او همیشه با رنگ‌های شاد آن را به یاد می آورد، اکنون به رنگ خاکستری یک نواخت شبیه شده بود. او برای خودش زندگی نمی کرد، بلکه برای مردم زندگی می کرد. او عاشقانه کار می کرد، اما نه برای عشق به کارش، بلکه برای تأییدی که برایش به همراه داشت. روابط، خانه، سبک زندگی و همه چیز برای نمایش به دیگران بود، نه برای رضایت خودش. ایوان می فهمد که ترفیع و همسر زیبایش فقط ابزاری برای رسیدن به اعتبار اجتماعی بودند. در واقع او هرگز واقعا احساس خوشبختی نکرده است. این کشف جدید باعث حسرت او می شود. او زندگیش را وقف موفقیت‌هایی کرده بود که فقط روی کاغذ معنا داشت و در این بین ماهیت و معنای واقعی زندگی را فراموش کرده بود. ایوان در خلوت خود به این حسرت فکر می کرد. او می خواهد لحظات واقعی خوشبختی را تجربه کند. لحظاتی که به خاطر اهمیت دادن به حرف مردم هیچ وقت تجربه نکرده بود. او متوجه می شود که روابطش چقدر سطحی هستند. دوستانش که زمانی شبهای زیادی را در کنارشان گذرانده بود، حالا دیگر پیش او نبودند و اگر هم بودند، ایوان برایشان هیچ اهمیتی نداشت. همسرش، کسی که ظاهراً نیمه گم شده او بود، حالا برای او غریبه‌ای بود که فقط به همدلی تظاهر می‌کرد. فرزندانش که هیچ وقت آنها را جدی نگرفته بود، نمادهای تلخ زندگیش بودند. همکارانش که زمانی با او وقت می‌گذراندند، حالا همان نگرانی‌های سطحی
و پیش پا افتاده‌ای را داشتند که دیگر برای ایوان مهم نبود. ایوان می‌فهمد که این روابط که زمانی به آنها افتخار می‌کرد فقط نقش‌هایی بودند که او و دیگران به خوبی بازی می‌کردند. او فکر می‌کند که آیا زندگیش واقعاً به همان اندازه‌ای که حالا به نظر می‌رسد بیهوده بوده است؟ ندای درونی به او می‌گوید که بله، اینطور بوده و این حقیقت روح او را آزار می‌دهد. به نظر می‌رسد که رنج جسمی او بازتابی از آشفتگی روحیش است. هر چقدر بیماریش وخیم‌تر می‌شود، ایوان پشیمان‌تر و پشیمان‌تر می‌شود. پوچی زندگی او را آزار می‌دهد. انگار ایوان در طول زندگیش در خواب راه می‌رفته و ناگهان بیماری به طرز بیرحمانه‌ای او را از خواب خوش بیدار کرده. این مرحله از زندگی ایوان بسیار چالش برانگیز است. شرایط او بد است. در حالی که با دردهای فیزیکی دست و پنجه نرم می‌کند، باید با واقعیت تلخ گذشته‌اش روبرو شود. اما گذر از این مرحله ضروری است، زیرا او را برای رسیدن به مرحله نهایی روایت آماده می‌کند. حالا که ایوان پوچه گذشته خود را فهمیده و با آینده نامشخص خودش رو در رو شده، با اکراه مرگ خود را می‌پذیرد. این مرحله نهایی سفر او خواهد بود، جایی که ایوان ایلیچ که زمانی فقط نظر دیگران برایش مهم بود، به درک تازه‌ای از زندگی می‌رسد و با مرگ مواجه می‌شود. اپیزود 3: پذیرش مرگ. ایوان ایلیچ که از عمق وجودش حسرت می‌خورد و از زندگی گذشته‌اش ناراضی است، به پایان سفر خود می‌رسد. پذیرش مرگ. زندگی او تا حد زیادی در اتاقش خلاصه شده که نمادی است از همان انزوای وجود ایوان. حالا نقش‌های بی اهمیت اجتماعی و روابطش در زندگی گذشته خیلی دور به نظر می‌رسند. حالا دیگر واقعیت زندگی او چیزی نیست جز در درد بیوقفه پهلویش و مواجههش با مرگ. اگر در مرحله اول بیماری امیدی برای اون باقی مانده بود، حالا دیگر همان امید نیز از بین رفته. این حقیقت واضح که او در حال مرگ است. حالا واقعیتی است که ایوان هر لحظه از زندگیش را با آن سر می کند. دیگر نمی تواند هیچ آینده‌ای را تصور کند یا برای رسیدن به آرزوهایش نقشه بکشد. پایان او مرگ است. با همه این اوصاف، وقتی ایوان به مرگ حتمی خود پی میبرد، احساس عجیبی پیدا می کند. ایوان که زندگیش در هنجارهای اجتماعی و نظر دیگران خلاصه میشد، ناگهان قدرتی را در خود کشف می کند. فکر مرگ به جای ضعیف کردنش به او قدرت میدهد تا حقیقتی جدید را در وجودش پیدا کند. نگاه مردم جامعه به افرادی مثل او دیگر او را فریب نمیدهند. نگرانی‌های معمول او در مقابل بزرگی مرگ بی اهمیت جلوه می کند. او ظاهرسازی‌های همسر و دوستانش را می بیند. ایوان که حالا چشمانش به حقیقت باز شده است، حالا می فهمد که همدردی دیگران ساختگی است و آنها از اینکه او هنوز زنده است احساس آسایش می کنند. او دیگر احساس تحقیر یا خشم نمی کند، بلکه می فهمد که متاسفانه مشکل آنها ریشه در همان ترس از مرگی دارد که زمانی خودش با آن روبرو شده بود. شبی ایوان ایلیچ در تنهایی خود در لحظه عجیب چیزی جدیدی را کشف می کند. او می فهمد که شاید همه زندگیش بیهوده نبوده. شاید زندگی به ظاهر تلف شدهش باعث شده که او به معنای حقیقی زندگی برسد. مبارزه او با مرگ باعث شد تا اهمیت اصالت و ارتباطات حقیقی انسانها را بفهمد. علاوه بر این، ایوان با این واقعیت روبرو می شود که مرگ، آن بیگانه وحشتناک، بخشی از خود زندگی است. مرگ
برای اسیر کردن او نیامده، بلکه برای رهایی او آمده است. ایوان در میانه تاریک و روشن زندگیش به آرامشی عمیق میرسد. او بیش از ترس شجاعت نشان میدهد و بیش از انکار پذیرش. ایوان در مقابل عذاب مرگ حتمیش به آرامشی عجیب میرسد و حتی در تنهایی هم احساس آرامش میکند. دلسوزی یک خدمتکار و نگرانی حقیقی که در چشمان پسرش موج میزند به چراغ راه او تبدیل میشوند. ایوان در نگرانی حقیقی آنها سرانجام ارتباط عاطفی را پیدا میکند که در همه زندگی از آن محروم بوده است. وقتی مرگ بالاخره میرسد، دیگر فرشته‌ای ترسناک نیست، بلکه رهایی بخش است. ایوان در آخرین نفسهای خود خوشی غیرمنتظری را تجربه می کند. دیگر هیچ درد و ترسی وجود ندارد. حالا او مرگ را کاملا درک می کند و آن را با تمام وجود پذیرفته است. به نظر می رسد انتظارات اجتماعی و پوچی زندگی او همه از بین رفتند و او را رها و آسوده به حال خود گذاشتند. مرگ برای او یک پایان نیست، بلکه نقطه اوج سفر او در فهمیدن معنای زندگی است. ایوان ایلیچ، قاضی محترم جامعه، میفهمد که چقدر زندگیش پیش پا افتاده بوده و با این درک عمیق از وجود خود دنیا را ترک می کند. در پایان ایوان با مرگ به صلح می رسد و آن را نه یک ویرانگر بیرحم، بلکه واقعیتی ضروری و حقیقتی ناگزیر می بیند. این پذیرش لحظات مرگ او را روشن می کند و شاهدی می شود بر زندگی گذشتش که حالا در آستانه مرگ معنای آن را می فهمد. کتاب ایوان ایلیچ به طور مشخص نه با تشییع جنازه رسمی، بلکه با روشن شدن معنای زندگی او تمام می شود. اپیزود 4، سخن پایانی. در مجموع کتاب مرگ ایوان ایلیچ مواجهه یک انسان معمولی با مرگ خود را به وضوح و عمیق نشان می‌دهد. آسودگی زندگی ایوان با یک مرگ ناگهانی و غیرمنتظره از بین می‌رود و این شرایط باعث می‌شود که او درباره گذشته‌اش بیشتر فکر کند و ببیند که زندگیش چقدر پوچ بوده. پیشبینی پذیری عادی زندگی او جای خود را به کشف و پذیرشی عمیق می‌دهد. لازم به ذکر است که روایت لئو تولستوی چیزی بیش از گفتن اتفاقات مربوط به مرگ ایوان است. روایت او شاهدی است برای درک زندگی در سایه مرگ حتمی و قریب الوقوع. داستان مرگ ایوان ایلیچ با درک جدیدی از معنا و اصالت زندگی و روابط انسان‌ها با هم تمام می‌شود. زندگی و مرگ ایوان ماهیت وجود انسان را در آسیب پذیرترین لحظه آشکار می کند. زندگی ایوان مثل آینه‌ای در برابر خواننده قرار می گیرد و به یادمان می آورد که ارتباطات اصیل انسانی را از تظاهر پوچ اجتماعی تشخیص دهیم و برای آنها ارزش قائل باشیم. همچنین از مرگ نترسیم و آن را بخش طبیعی از زندگی خود بدانیم.